الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و سعی میکنم غزلهای حافظ رو به شکلی ساده و به زبونی روون بیان کنم. تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. پیام‌هایی که هر کدومش تلنگرهایی بهمون بزنه که بهتر زندگی کنیم. گاهی اوقات انتخاب سخت میشه، موندن توی دنیای آشنا و مطمئن قدیمی بدون اینکه رشد زیادی بکنیم، یا دل کندن و حرکت به سمت ابهامات و ناشناخته هایی که برای رفتن و شکوفا شدن در اونها میل و اشتیاق زیادی داریم. تصمیم سخت و سرنوشت سازیه. شاید هممون این حس رو تجربه کردیم. دل کندن از گذشته، از یک رابطه، از یک شغل، یه رشته، یه موقعیت، مهاجرت به شهر یا کشور دیگه، یا خیلی از تصمیم‌های دیگه. خارج شدن از منطقه امن زندگی واقعا سخته، اما معمولا اگه بخوایم جهش بزرگی توی زندگیمون ایجاد کنیم لازمه گاهی ترس از ناشناخته ها رو به جون بخریم. درست مثل وقتی که یه شناگر برای اولین بار از دیواره استخر خودش رو جدا میکنه و به دل آب میزنه. برای رسیدن به موفقیت های بزرگ هممون با این چالش روبرو هستیم. انتخاب ما میتونه سرنوشتمون رو تغییر بده. زندگی با حسرت یا شروع یه زندگی عالی. امیدوارم که براتون بهترین ها اتفاق بیفته. اگر به تازگی وارد چنل شدی، بر حسب ادب و احترام وظیفه دارم که بهت خوش آمد و خیر مقدم بگم. اگر از رفقای قدیمی هستی که با من توی چنل همراه بودی، میدونی که الان وقتشه که من چند ثانیه سکوت کنم تا تو این فرصت رو داشته باشی که تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، با هم ببینیم غزل امروزمون. دلبر برفت و دلشدگان را خبر نکرد، یاد حریف شهر و رفیق سفر نکرد. یا بخت من طریق مروت فرو گذاشت، یا او به شاهراه طریقت گذر نکرد. گفتم مگر به گریه دلش مهربان کنم، چون سخت بود در دل سنگش اثر نکرد. شوخی مکن که مرغ دل بیقرار من، سودای دام عاشقی از سر به در نکرد. هر کس که دید روی تو بوسید چشم من، کاری که کرد دیده من بی نظر نکرد. من ایستاده تا کنمش جان فدا چو شمع، او خود گذر به ما چون نسیم سحر نکرد. خب بریم ببینیم چه پیامی داره. یکی از معروف ترین غزل‌های حافظ، خیلی جاها شنیدید. دلبر برفت و دلشدگان را خبر نکرد، یاد حریف شهر و رفیق سفر نکرد. ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. غزل 140 حافظ، گلایه‌مندی از رفتن به مسافرت شاه شجاع و قهر او و خداحافظی نکردن و بی‌اعتنایی شاه به حافظه و این گله و شکایت و حافظ داره. اون میگه که از دلبری که دلدادگان خودشو یاد نکرده و بی یاد رفیقان اونها رو ترک کرده شکوه میکنه و نالان از دست اونا. دلیل این کارو یا بخت بد خودش میدونه یا بی‌معرفتیه. یا میگه یار اونقدر سنگدله که حتی به گریه های حافظ هم توجه نکرده. پیام حافظ، پیام این غزل 140 لسان و غیب و اینجوری تعبیر میکنم.
همونجوری هم که مشخصه از خود متن خیلی روون و سلیس بود. اینکه راه دور و درازی برای رسیدن به هدف در پیش داری. شاید برات این اتفاق افتاده باشه که از دیگران انتظار کمک داشتی ولی درخواست تو رو رد کردن. حالا یا تو به صورت شفاهی یا حضوری درخواست تو و نیاز تو اعلام کردی و اونها دست رد به سینت زدن، یا خیلی از مواقع ما به خاطر غروری که داریم یا اصلا به خاطر اینکه بلد نیستیم چجوری باید نیازمون رو به دیگران اعلام بکنیم و همیشه شرایط رو طوری میبینیم که خب با خودمون میگیم دیگران خودشون باید متوجه این نیاز من بشن دیگه، اونا باید پا پیش بذارن. حالا این یا از غرور میاد یا بلد نبودن میاد یا مناعت طبع میاد یا حجب و حیا میاد، هر چی که اسمش هست. توی شرایطی قرار میگیریم که خودمون رو نیازمند کمک میبینیم ولی میبینیم از اطرافیانمون به سمتمون سیگنال مثبتی نمیاد، ساطع نمیشه از سمت اونها و به هر دلیلی توی ذهن خودمون کینه رنجش میگیریم. با خوب و بد این قضیه اصلا کاری ندارم، تو مقامی نیستم که بخوام نظر بدم و اصلا اینجور موارد رو نمیشه کلی راجبش صحبت کرد، باید موردی باشه راجبش مثال زد و صحبت کرد. ولی یه چیزی رو میدونم، یه چیزی رو بهش اعتقاد و ایمان دارم، اینکه همیشه به عزم و اراده خودت تکیه کن تا بتونی راه چاره‌ای پیدا کنی. حالا شاید این فقط یک جمله قشنگ و شیک و خیلی فانتزی باشه، اینکه من میگم به عزم و اراده خودت تکیه کن، ولی نمیدونم تعریفت از زندگی برای خودت چیه. راهی جز این نیست. اگر تو مسیر بری به سمتت کمک میاد، اگر تو مسیر قرار گرفته باشی برات گشایش صورت میگیره. یه جمله خونده بودم از ریچارد برانسون که گفته بود هیچ وقت با پیروی از قواعد راه رفتن رو یاد نمیگیری، تنها وقتی که شروع میکنی و بارها و بارها زمین میخوری میتونی راه رفتن رو یاد بگیری. موضوع راه رفتن نیست، موضوع اینه که به هدفی که میخوایم برسیم. مطمئن باش برای اون چیزی که داری وقت میذاری، تلاش میکنی، زحمت میکشی، اگر مسیر خداگونه باشه، مسیر درست باشه، حتی زمین خوردناش هم شیرینه. چرا؟ چون یه درس جدید میگیری و این رو هم بهش اعتقاد و ایمان دارم، اینکه با توکل به خدا، اعتماد به خودش میتونی به هدفهای والات دست پیدا کنی. از دیگرانم اگر بی توجهی دیدیم سعی کنیم دلخور نشیم و گلایه نکنیم، چون اصلا در اونها که هیچ اثری نداره. بعدم اینکه بهتره وقت و انرژی و تمرکزمون رو بذاریم روی اهداف خودمون. همین لحظه، همین الان از خود خدا برای همتون میخوام که دریای زندگیتون پر باشه از امواج زیبای سلامتی، آسمون دلتون خالی باشه از ابرای غم و ناراحتی و ساحل عمرتون پر از ماسه های برکت. پوینده باشی و پایدار.